دوستان عزیز، درس شماره 15 ترکیبی هست از ریتم‌های سفید و سیاه. دقت بفرمایید که تا آخرین لحظه که باید سفید رو رعایت کنید، ریز هم نواخته بشه. وسط ریتمتون سفید رو و نوت ریز رو قطع نکنید. به این شکل نشه. تا آخرین لحظه ریز رو ادامه بدید. تا به نوت بعدی بخواید اشاره کنید. از ابتدا میشمرید، طبق قرار قبلی چند بار مطالعه میکنید و بعد شروع به نواختن میکنید. 1 و 2 و. یک بار دیگه تاکید میکنم. به عنوان مثال شما نوت سفیدی رو میخواین ریز بزنید. 1 و 2 و که وارد نوت سیاه بعدی میشه. بینابینش سکوتی ندید به این شکل. اون سکوت بیجا بود و شما سفید کامل خودتون رو رعایت نکردید. حالا یک بار با توجه به این مطلب درس رو گوش کنید. در درس‌های شماره 16 و 17 ما نکته جدیدی نمی‌بینیم مثل درس 15 ترکیبی از ریتم‌های سفید و سیاه است. در درس شماره 16 یک عدد نوت سفید داریم ر که خب 2 ضرب رو میزنیم، میکشیم و ریز میزنیم. در درس شماره 17 یک پشت سر هم چند تا نوت سفید داریم که میخوایم ریز بزنیم، به نوت‌های سیاه میرسه. سکوت‌ها رو مواظبت کنید که حتما رعایت بفرمایید. درس شماره 16 1 و 2 و. در این درس حتما رعایت بفرمایید که باز وصل نوت دو به سی داریم. همونطوری که از قبل ما این رو اشاره کردیم، این رو سوا خارج از درس 16 کار کنید تا کاملا روون بشین و بعدش بزنید. دو سی، دو سی. همزمان لا رو هم فراموش نکنید که باید حتما اون بالا با انگشت 1 باشه. با توجه به این نکات درس 16 رو گوش کنید. 1 و 2 و. درس شماره 17 کاملا تو ذهن شما نقش ببنده تا مدتی میتونید با پا خودتون رو رهبری کنید، هدایت کنید. اگر که دیدین این کار براتون سخته از جهت فیزیکی و اینکه حواستون به چند تا جا باشه، از وسیله به نام مترونوم استفاده کنید و ریتم رو در یک سرعت متعادل مثل سیاه مساوی با 60 قرار بدین که برای شما به صورت منظم این ریتم رو نگه داره. یک بار دیگه اسم این وسیله مترونوم هست. اینجا من باید به شما تبریک بگم به خاطر اینکه وارد اولین آهنگ خودتون شدین. درس شماره 18 یک آهنگ خیلی ساده، زیبا، قشنگ که خب هر چی که دیگه فرا گرفتین، آموختین رو باید توی این پیاده کنید.
اگر ریتم سیاه هست، اگر ریتم چنگ هست، اگر ریتم سفید، ریز، رعایت تکرارها، تمام ریتم‌های منظم و مرتبی که در این درس می‌بینید و رعایت سکوت توی این درس باید پیاده بشه. پس یک بار گوش کنید. 1 و 2 و در آورده بشه. شما خیلی باید پله پله مراحل خودتون رو طی کنید. روز اول میزان به میزان یا جمله به جمله. 2 میزان اول تشکیل یک جمله رو میده. سول، لا، سی، دو، ره، ره. این یک جمله است. 2 میزان دوم جمله 2 الی آخر. و همچنین ریتم خودتون رو انقدر پایین بیارین مثل 1 و 2 و آروم آروم با این درس کنار بیاین، راحت بشین توش. به مرور سرعت قطعه رو ببرین بالا. ولی اگه از روز اول شما با سرعت بالا برین، همه نکاتی که قرار رعایت بشه، اهم از تکنیک‌های درست مضرابی که خب تا اونجایی که ممکنه از بالا باید بیاد، نکوچید، ریز، راست چپ‌های متناوب، طرز گرفتن لا، سی، دو، ره و می ممکنه که خوب انجام نشه. یک بار دیگه با توجه به این نکات درس رو گوش کنید. 1 و 2 و چون این آهنگ 3 خط هست، در بعضی از شاپ‌ها 2 خط هست، 2 خط و نیم هست. به هر نحوی که هست باید رو چند موردش خیلی دقت بفرمایید. میتونید اول این درس رو به این شکل بخونید، همزمان که دارین میزنید، حالا غیر از این که از قبل نوت‌هاشو خوندین و ریتم‌ها رو رعایت کردین، همزمان میتونید بگین 1 و 2 و چنگ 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 سیاه، چنگ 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 چنگ
آخر تا این چنگ و سیاه و یا حتی در قسمت بعدش که ما به سفید هم میرسیم به این شکل سیاه چنگ چنگ سفید. الی آخر خودتون عادت بدین تا بدونید چنگ کششش دقیقاً توی ارزش زمانی ریتم در مقایسه با سیاه چیه، سیاه در مقایسه سفید چیه و اینها همگی با هم به چه نحوی خواهند بود. در درس‌های شماره 19 و 20 شما 2 تا نوت جدید یاد میگیرید با انگشت 3 هم روی سیم دو هم روی سیم سل. نوت حاصله با انگشت سوم از سیم دو فا خواهد بود و نوت حاصله با انگشت سوم روی سیم سل دوی انگشت سوم اسمش. پس اگر ما یک دوی دستباز داریم میتونه علامتش یه صفر کوچیک باشه که توش خالیه یا هیچی گفته نشه. اگر بالا یا پایین نوت هیچ علامتی ندیدین مطمئن باشین که شما باید دوی دستباز بزنید. ولی همونطوری که از قبل در تئوری موسیقی گفتیم هلال زیر یک نوت که زیرش در واقع علامتی گذاشته شده به نام انگشت گذاری، میتونین انگشت گذاری 1 2 3 باشه که علامت انگشت گذاری انگشت اول دوم سومه. خیلی خوب، اگه این هلال رو زیر این انگشت ها دیدین باید بدونید که روی سیم سل باید انگشت گذاری کنید. اگه این زیر این انگشت گذاری ها 1 2 3 هیچی ندیدین مشخصا رو سیم 2 هست. و اگه این هلال روی اعداد باشه یعنی بالای 1 2 3 باشه انگشت گذاری روی سیم بمه. اینها رو در تئوری قبلا مطالعه کردیم و فقط من مرور کردم برای شما. الان شما روی درس 19 هستین. انگشتی که ما داریم روی نوت فا نه هلالی داره نه بالاش نه پایینش، پس میشه انگشت گذاری روی سیم 2. و در درس شماره 20 شما یک انگشت گذاری میبینید برای نوت سی و دوی انگشت سوم که اعداد 2 و 3 هستن که زیرش یک هلال دارن. پس مطمئن باشین که شما باید روی سیم سل انگشت گذاری کنید. لطفاً درس شماره 19 رو دقت بفرمایید. نوت فا همونطوری که ر و می گرفته میشه با نوک انگشت ولی این دفعه با انگشت سوم. زیر می همونطوری که از قبل میدونید نوت فا هست. فاصله ر و می فاصله یک پرده‌ای بود چون بینش 2 تا فاصله بود، پرده رو جا مینداختیم. ولی فاصله می تا فا فاصله نیم پرده‌ایه چون هیچی هم بینش نیست. به همچنین توضیح صادقه برای نوت‌های قرینش که تشکیل میشن از لا و سی و سی و دو. فاصله یک پرده‌ای بین لا و سی، فاصله نیم پرده‌ای بین سی تا 2. درس شماره 19 1 و 2 و درس 19 و کلاً به درس‌های کتاب اکتفا نکنید. شما خودتون باید دکتر تکنیک خودتون باشین و همچنین مخترع کلی از درس‌های جدید و قشنگ برای خودتون. به عنوان مثال اگه بخواین ری و می و فاتون تقویت بشه، قوی بشه، درس 19 فقط یک سمپل خیلی کوچیکه، یک نمونه خیلی کوتاهیه که شما بخواین این رو برای خودتون مطمئن بشین که به هر وقت اراده کردین ری تمیز، می تمیز و فای تمیز می‌نوازین. اما به خاطر اینکه اینا رو قوی کنید باید ساعت‌ها وقت بذارین بزنید دو ر می فا. حالا اینا رو به هم وصل کنید، ساعت‌ها بزنید، برعکسش رو انجام بدین. البته نه به تندی که الان میشنوین، شما باید آروم‌تر بزنید. حساب‌های به قول معروف ریاضی اینجا انجام بدین. حالا اول میخوام از می شروع کنم. ما 4 تا نوت داریم، دو ر می فا. بالاخره اینا رو میخوایم استفاده کنیم. میتونیم استفاده کنیم می ر دو فا. این یک نمونه، اینو اختراع کردیم. یا میتونیم بگیم مثلا ر فا می ر، یا ر فا می دو، یا فا ر می دو، یا دو ر می فا، یا برعکسش همون که اول زدیم فا می ر دو. همه اینا رو میتونید برای خودتون توی دفترچه کوچیک بنویسین که با این 4 تا نوت چقدر میشه بازی کرد و حتما دقت بفرمایید
دو فا رو که میخوایم بزنیم یه ذره دستون فاصله بگیره دو و سری فا و دوباره یه ذره. این شکل رو عادت بدین. یکی از راه‌های بسیار زیبای تمرین اینه که بدونی که ساز بزنید. تا رو نگه می‌دارین، ره می فا رو می‌گیرین، دستتون رو نگاه می‌کنید جلوی آینه، بعد دستتون رو از دست خارج می‌کنید، یک ذره می‌کشینش. این کشش و این فشارها کمک می‌کنه انگشت شما بازتر بشه، قوی‌تر بشه. دوباره ره می فا رو می‌گیرین، دستتون به همون شکل قالبی از دست خارج می‌کنید، دستتون رو شروع می‌کنید به کشیدن. هم کشش از این نقطه، هم کشش از این نقطه. خیلی به دست خودتون البته فشار نیارید و از مدتی ریلکسش کنید، بذارین استراحت کنید. و مجدد در طول روز بارها و بارها هم برای این فاصله روی سیم دو، هم برای فاصله روی سیم سل باید شما این درستون رو ورزش بدید. در درس شماره 20 همون توضیحاتی که در درس شماره 19 دادیم صدق میکنه. در نتیجه گوش کنید با ریتم 1 و 2 و شما در سیم دو اختراع کردین و باهاش بازی‌های ریاضی انجام دادین برای اون 4 تا نوت دو ره می فا، لطفاً برای نوت‌های سل لا سی دو انجام بدین. چند تا نمونه برای شما مثال میزنم، مثل سل لا سی دو. برای خودتون قرار بذارین 8 بار سل لا سی دو بزنید و بعد برعکسش دو سی لا سل. حالا به عنوان مثال سل سی لا دو، سل سی. در سل سی نواختن لطفاً دقت بفرمایید لا سر جاش باشه و لا دو لا دو. سی و دو با هم دیگه قرار بگیره روی پرده ساز و یا سل دو سی لا. این تمرین خیلی مفیده که با دست باز شروع کنید و بعد با 3 تا انگشت ها هر 3 تا پرده ها رو بگیرید و اینو بارها و بارها انجام بدید. همچنین روی سیم دو که از قبل با هم در موردش صحبت کردیم. در درس شماره 21 دقت بفرمایید با 2 تا نکته جدید داریم. یکی اینکه دوی دوقلو هست. دوی دوقلو رو برای شما توضیح میدم. وقتی که شما دوی انگشت سومتون رو روی سیم سل بگیرین و تشکیل نوت دو بده، همزمان با دوی دست باز بزنید شما به دوی دوقلو میرسید. اما برای اینکه خاتمه پرصداتر، قشنگتر داشته باشیم هم میتونیم تمام سیم‌ها رو بزنیم. الان ما 3 تا دو داریم. 2 تا سیم بالا هر جفت دو کوک شدن. با گرفتن انگشت سوم یک دوی دوقلو اضافه میشه و همچنین 2 تا دوی پایین هم دو کوک شدن. پس ما میتونیم هم دوی دوقلو رو که در میزان آخر درس 21 اومده به این شکل بزنیم، هم تمام سیم‌ها رو به ارتعاش در بیاریم. به خاطر اینکه انگشت اولتون گیر نکنه به سیم میتونید این رو از روی لا بردارین، یه ذره فاصله بدین. همچنین انگشت دو در نواختن دوی دوقلو جایز هست که یه مقداری بیاد بالا. نکته دوم اینه که دقت بفرمایید که از همون ابتدا دو فا یک وصلیه که تمام انگشتاتون باید همزمان بیاد. از قبل تمریناشو انجام دادین، آماده هستین برای این کار. تمام دوهایی که هیچ انگشت گذاری نداره به منزله دوهای دستباز هستن. اگر هر دوی دیدین که انگشت سوم داره، شما باید دوی روی سیم سلتون استفاده کنید. لازم تذکر میدونم که در چاپ‌های مختلف این درس و درس‌های دیگه متفاوت ذکر شده دواش. پس اگر دوی انگشت سوم دیدین روی سیم سل بگیرین، اگه دو رو با هیچ علامتی ندیدین روی دستباز بنوازین. هر جفتش درسته. درس شماره 21 1 و 2 و
این ظرایف یک بار دیگه دقت بفرمایید. خیلی خوب، ما الان میخوایم وصل کنیم دو فا. دقت بفرمایید تا ارزش زمانی چنگ اول دو، یک نصف ضربه فاتون رو زودتر نذارید چون اون موقع دو رو قطع میکنید. مبادا که به این شکل بنوازید، یعنی زودتر فا رو بزنید. در اینچه از ارزش زمانی دو شما کم کردین. پس دقت بفرمایید هر گونه ارزش زمانی طبق ریتم حفظ بشه. همون لحظه که نوبت فا هست یک و همون لحظه فا بزنید. به همین نسبت فا رو بر ندارین تا ارزش زمانی خودش حفظ بشه و بعد می رو بزنید. به همین نسبت تا آخر درس بشه.